بگیر بالا. بالشتر رو راست خیلی سنگینه. چند کیلو پرکه شد؟ 9 کیلو. 9 کیلو پر ماه کمش. سنگینه. اینا میگیرم 6 کیلو. ماما بهشون کن خونده به استراحت باش. ماما بخواد یا بشین تمام بردار فرانسه سوریه ماما مایه شوینده به چی داری؟ الو سلام بویارد هست؟ حالت خوب است؟ سلامتی؟ چطور؟ فاطمه دور بار اساس سریعه داره کمکش دون بشور چون پرده و قالیه نوشته همین این زنگ رو نرده سونده کنم بهش بودنم نه تو میدونی زنگ تنگیان کنم مامونا اینا خسته ای کنم ماما های دیگه فاطمه ایگه نه تو میخواد بیارم نه فاطمه کار نمیم یا کمی نمزم لیوان ده کفاندش نه الو سلام خوبی؟ خبر دارم خوبی؟ چطور سلامتی؟ در سنگزه بیگه خواستی می توی کارش بگم خوبه که فاطمه دوشون چند کار داره این برم چه دست در نکنم لینا لینا کن چادر نفته لینا بوده بی آده اینه که نه ما بس ساعت نه ساعت بدی استوارش بالا بیا نه او بالای خوش بالا با نام شروع هم باید بوری من ساعت سکرتیانی چون بابا بنامش بالا تا این رو جمع کنم کلاسی میگی پرسیل میشه بگو سعی کنم
ولی در واسه کن این رفیق نایم جایی نیست من اتاق شو نه نه نمیتونم بزنم بلد بزنم یا نه نخواستم سپای من تاج کسی دادم تمام وسیله برام مثلا پسته تمام وسیله برام بازار درست کنم پسته بخور نشیش بخور کرده امروز که ببینم چی بارم کرده نفی آجی داری زنه من کیه نفسم سلام خوبه زن؟ همین زن فقط شانسی کار کردن خواهدینی تو؟ هزار تا بچله؟ بچله زنفله؟ هیچ کمشه نیشوره خرچه که نرم که مصرف کنه دوباره این سه هلک جانم ممنون سر قابلی منه بره دوارم بوده مامان قابل منه عادت قابل من نیست سرسیا میکسر کیا بشه هوایس قابل منه ببر سر قابل منه سلام بگو رفتی بگفتی زنم گفتی سلام به من بیا نه ببین که ننم گفتی بگی برش دندون سفید برو بش بده برو بده زنم زنده زنده نفیسن زنده دستم ها میرو کنه زک اصلا بیان کمک تو يلا يلا جيه جيه جا اوي سلام عليكم سلام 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 كلامو سلامت خیلی خوش شدید كلامو خیلی خوش شدید زحمت کشید ببر يلا يلا تو اینه مشکل نیست خبری نیست کوچه همه هیچ خبری نیست قربونت درامو زنده بش يلا ببر شانس ما یه 20 دقیقه برقا بیا کیه؟ کیه؟ سلام آقایی سلامتی در خدمتم قربونه قربونه سلامت چشمی مدرمی نمیخواییم بزنم بچه آمپر کشیده و به بردمش تعمیر بیا بدا بیا بیا بدا خود همون آشنا بابو یه سری حرف هم مثل رو باید بزنم دوباره چه؟ بزنم بیا بزنم یالا تمرین نگو ده سلام
دستتون نخواه بشونیم؟ آره. بعد ببینمش. خوبی؟ ممنون. بشین یوسف قاشق لینا لینا برو بیا یه چیزی بده تخم مرغ دارم درست کنم می‌تونی خود تخم مرغ اصلی؟ مامان بابا مامان برو بیا همه جون بریم بالا تو چی میخوای؟ غذا میخوای؟ مامان برده؟ اونو بخواه بید آفرین اگه میایه زنجیر زناد پشت اول بریم کمک صندلی ببینیم گزه رو پخته یا نه. مامان میگه زندایی گفته برنج میخوام آبشو بگیرم بدم به لینا به ماکانی میدم. بس بده ام اپراتور اینجاست. اچی ما بخوابم؟ ما بخوابم؟ بیاید تا بریم بالا. بریم بالا بعد با هم بریم پایین. بیا انجام باشه بعدم میریم میافتی لینا پاشو بیا نفسه مامان پاش دارم بریم پایین پایین نکشونه اون نه پاکشون که سیفیه خواهی دارم این وقت بسید یک دو سه بودو
برو بیا نه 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 با هم میخونیم لیلی لیلی بگو حوزک گنجش که اومد آب بخوره هاپوه اومد بزختی پسر بکنستم چیکارش داره ماما؟ میتونی دوچرخه سواری کنیم و ببینم تو دوچرخه سواری بلدی یا نه؟ اگه بلد بودی یه دوچرخه کوچولو بلد بخرم؟ الانه نه بابا سیاسی باش تقصیر کنست باید این دست من کاغذش داد بیستی و بید نه این خوبه اسپای نکنیش با تخم با چند تخم ها؟ چه؟ با تخم ها؟ باش با جیم تخم با قهوه سازی یعنی آقایلی بعد یه مش شیر کچیلی ایچلی خمیر آورد گون پایینی چرا؟ من کارتون نیست اینده نه این اتفاده دست هم کاغذی بعد بگی هر کسی شاید باشه من وسطی ندرست کنم باشه باید اون کاغذ که نمید اینو او رول خود رسو کنه باش دیگه این دستمال کاغذی میشه که دستمال کاغذی پس مانده دستمال کاغذی نیاورد این پس ماندهش اوقات کسی که چرک چرک کنده خوش بعضی آنه دی مثلا وقتی بود کردی دستمال کاغذ ایرش کنی بد بیه نای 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 اینو احساسی گفت اینو هر که مرده داشته اینو هر که مرده داشته بود زنه ریاضشون یه روغن چنه وسي خاينة صرفنا نفسي أنا. نعم صورش ماما. شوفي ماما. لنا نقول لنا. يقول لنا شو؟ Ofece ne? Bugün pudeczko. نه همه شما کار میکنه ایگان باز تو رو بود بهشی بخوریم نیست جا نیست مایتوانی برقه همچی نخوریم؟ یه خونه بگی ادارم سیمون آره تا قاشق آده تایتونه آهی آده تایتونه خیلی کمش گیری بعد طوری نیست بابا هم بگو بو کاری رو دونه اومدی؟ بیا نه دیگه تو خسته نیارش ماما جانی باشه نه بالا ده نه بیا تو لاله
والا ببخشید ما خورده گوشه رو سنگین سر خدا متوجه بود اجازه سلام نخرسن خوبی سلامتی؟ یه بو خوی می دومه گم بیام بالا من چه خبره اون کجا ایه؟ گرسنه نه بتشو نفس چی داری بخوره؟ گرسنه خامه خوریم؟ نه اوکی ما بریم برای عمو یوسف سیزانی سرخ کنه با هم بخوریم دست در نکنه فاتی. و دست در کنه سلام سلام تمیزابی؟ آی بنازمه ماما سلام آقای مامزدی معلمی چطوریه؟ چطوریه؟ وقتی که بس نمیشه مامانی با اما بالا در بکنه مامان فال در میکنه یعنی ما کار نکنه ما هم میکنه یعنی ما کار نکن؟ نیگم کار نکردی بابا مثلا چه هر کاری که افتاده یه مینی بود چیزش کنی باید جمعش کنی قول نزن این ما سیب زمینی هر کورونه فاطمه اون رو با خونه نتونم بازو کنی با کورون هم نیازم خواست ما برون برش خم اینم بریم برو نه اونم بده اون اونم بده خاله بزنیم برمون ده بیا بگه اون دستش رو میدرده سیم که شکن برو برمون بیانش کجا؟ اینجا کجا میتونی باشه این قلبه ده اینه تازه این کرده چشه؟ همون که سخته بی؟ الا بهتره خیلی خاک تا باشه توله ما نبیشو رو از سیب زمینی سیت سوره تا خیال ها راحت دستو در میکنه شما هم گست نیدم نگاه بعدی گوشی داره بابا خیلی نده بسته اما خود حالا اتفاقی خب ریشکنی خطره لعب که خور بکرد همون دو اشتراش همون لا علاقه بیا اشتراش این آبیه اینو پیاده می‌کنه سرم نیه خورم بابا تو فعلا وایسا بعدم وایسا که به نظرت خطر یکی میاد مترات Co نه؟ دست خطر نونم سلام عشق خونه سلام سلام خوبی سلام ما خوبی چه خبر؟ باشی سلامت بفرمایید چطوره؟ چه برای سلامتی؟ چقدر خبر خوبی داشته در خدمتیم آره همونطوری که به تو گفتم جوابش اومد دستش یکیه و مال همون خانمه آره یه هم جواب نامشه بری خود را بخونیش نوشته که دستخط با اون دستخط چنش مطابقت داره دوتاش یکیه این چه شخصه؟ که باز یه جوری حالا اگر بخوای شکایت کنی که باید بگی تا ما شکایت علیش می‌نویسیم اما اگر یه وقتی خیلی محلی درست کنی یا حالا با خود ایدی بگو
میرم با بهش بده او با حقیقت قضیه شینی یعنی اصطلاحش هم به قول گفتنینش مشخصه که این شخصی کار کرده دلیلش چی بیده؟ آیا مثلا هدفی داشته، قصد نیتی داشته، سوء نیتی داشته با ایلی هم به نظرم یه مشورت کن اگه که شکایت دهش اما وکالتتون ایران اعلام شکایت کنم اگه هم هدفش حالا یا خواستیم برای مردی باش هر کنیم باش صحبت کنیم بگید دلیلش چی؟ شاید فقط دلیلش یه دوست داشتن یا هم که دلیل به نظرم یه جور در کنارش بگذاریم شما برم من نیتش چی بید؟ هدفش چی بید از این کار؟ خواست آبودتون رو بوره؟ واقعا خیلی کار بدی انجام داد و از او بر ما احساس کنم واقعا میرم زنده از این بر آبرومون رعیت بود خرجی که الان به نظرم یه جوری محلی حلش کنیم خیلی بهتره اما با همه صحبت اگر بخواین علیهش اعلام شکایت هم کنین محترم با توجه به کاری که کرده شاهدی که دوریم و دستخطی که مال خوشه محکومش کنم شکایتش کنم حکم محکومیت علیهشون بگیرم اما بازم به نظرم چون چه هدف بگیره که حالا ازدواج کنه زندگی کنین اول زندگیتون به نظرم با تنش مواجه نوعی بهتره نظرم براییم یه جوری توافقی درستش کنیم بالاخره شاهدتون رو به همین من دیدیم 4 روز دیگه رفت آمد خیش اومد دیگه بالاخره با یه آقای ایدی روابط حسه یه بعد زشتی روی هم بود به نظرم خود تو حل کنیم بهتره اگه با خود تو هم حل نمود سی که یعنی شکایت کنیم خیلی کنیم واقعا اصلا خودم شوکه بودم مثلا چه بکنم باید اول حرف ما نوشتم نام یا اول شکایت کنم اصلا موندو اگه شما والا یه 2 تا جور میتونید 6 متصله یکی اعاده حیثیت کنید اعاده حیثیت از 3 ماه تا 6 ماه زندان داره اما چون سابقه کیفری نداره تبدیلش کنه به جزای نرگسیش بین 5 میلیون تا 20 میلیون جریمه نرگسیش میرسه 30 بحث دیگهش 30 بحث خسارت اگه بخوایی که دیگه آقا ما بیم خسارت وارد بگه حالا هزینه هایی که روز مثلا بین اگه نهار بین شام بین هزینه محضر بین هزینه گالری بین یه هزینه ها هم دیگه اگه بخواین بهش مطالبه کنین اونم قانونا چون ایشون باعث بود که خسارت به شما وارد بود قانونا میتونین اینو مطالبه کنین یعنی شما ما یه دادخواست مطالبه سیتی زنیم که ایشون خسارت به ما وارد که کارشناس دادگستری تعیینی بود و این کارشناسی بود که مثلا بابت هزینه گالری اینقدر بابت ماشین عروس اینقدر بابت لباس عروس اینقدر بابت حالا هزینه‌هایی که انجام میدن در روز و ایشون مکلف به پرداخت بود قاضی محکوم شده به پرداخت حالا بازم با همه این صحبت‌ها به نظر خودتونه اون نیاز است آقا ایدی بیاد بیرون بسیار سی شکایت چون مثلا میکنم چقدر با هم جوره یا چطوریه چون اینا همیشون فکر کردن که از وقت سارگاره آره ما خودم حقیقت حدسمون میگی که مثلا اون شاید به خاطر شکایت تو چند روز زندان کینه بده بگیره هدفش اینه مثلا ما خیلی مثلا برای میرم که میره خیلی هر کاری گم شما دروغ رو مباین از یه حتی اونم کرن از اون شکایت حادثیت کنه بله اما خب اونه نه به نظرم که اونو بیان علیه شما شکایت کنیم چون درکی کنیم شما نه یعنی مقصر به نوعی خشوعیه شما نبیدی وقتی این موضوع واردی بود بالاخره آدم هزار جا فکرش یه اگه نکنه که از نوعی اونی بی ما خب اصلا گفتم شاید آقای مثلا مجرد بی یا اینو مثلا اومد عمدی کاری کردن که مثلا شما نه اگه دارنه مثلا بدنه به یکی از داداشای اون شعار غربیتون اما حالا با این صحبتی که موبیه بازم به نظر ما توافقی به نظر ما حلش کنیم بهتر از مسیر حالا داد ما یه کاری کنم ارمتشون باشون حرف بزنم هر اتفاق اگر دیگه ابراز پشیمونی که به نظر ما پشیمونی از کارش که شکایت نکنیم اگر هم نه خواست بکنه نه و فلان برمان و موضوع دردسرای بیشتری سیده درست کنه یا از مسیر قانونیش بگیرید باشه دست تو در نکنه ما در خدمت ما همش بزنم شما اختیار کنیم ما در خدمت شما فقط آره این آمانم حتما داریم به دست تو در نکنه عیدی تا بخونیم ما در خدمت سلام